سلام و درود دوستان. امروز بازم یه شاهکار جدید داریم. این بار روی جک J5 مشتری از تهران تشریف آوردن شهرمون که با مشکل ریپ زدن که مواجه شدن. تشریف آوردن، ما شمع‌ها رو باز کردیم، دیدیم که شمعی که براشون استفاده کردن هوش تقلبی آلمان هستش، اون هم شمع نیکل که آب شدن. ببینید آقا، وقتی که شما علم شکان نداری، شمعی رو که میدونی فیکر رو ماشین نبند. امکان داشت یه خسارت چندین میلیونی به صاحب ماشین وارد بکنه.